صد که خداوند خودش در کتاب قرآن هم هست، کسانی که خوندن میدونن اگر تو تکیه به پروردگار میکنه. خیلی باور کنیم برادرها، عجایب حلاوت بردیم، تماشا داریم. من چند که بتونم برای شما بنوار میگیرم. من این علفای میبینه به حد اشتر خوشرو میخوره شده برای اشتر. انا برادرای عزیز جای در کاریمان در رسیدیم. پیرمیده. بمرم در تو بکشم در تو بمرم در توی بکشم. سلام و درودی به پایان با کلی هموطنان، با کلی برادران و با کلی آن نفرانی که ما رو پیگیری میکنن و تماشا میکنن. البته دوستان عزیز، حاضر عین حال ما در همین یگیپت نمیدونم کجا شهر است دیگه، ما اون خلاوزوی رو نفهمیدم، گپ زدن نتونستم. حاجی فقط نخواستم که پیرامید و جای همین دریونیا رو بنوار بگیرم، جایی که دریونیا مقصد کوهستان و شهرهای قدیمش با جای آباد چه مثلا با جای آباد چه میریم یک جایی. چی گفتیم برادر؟ حاجی فقط در این برنامه شما میتوانید فقط جای دریونیش و جای تاریخیش تماشا کنید. میریم یک جایی رفتیم. بمرم در تو بکشم در تو بمرم در توی بکشم در تو. سوختم عیار در یادی تو سوختم عیاری در یادی تو. تو میدونی در غریبی دلکم آب شده، تو میدونی در غریبی امرکم باد شده. تو فکر نکن که تو را دیگه دوست نمیدارم، تو میدونی در غریبی حالم تباه شده. بمرم در تو هم در تو بمرم در توی بکشم در تو. سوختم عیاری در یادی تو سوختم عیاری در یادی تو. ما برادران رها شون از جایی به خاک و چند تا نمیشه خاک شبه نظرش خونه این نمیدونم چی باشه. خون خاک نه خون یا خونم نه خاک هم این اختار بیدیم چه نمیفهمی. هم خیلی ده دست میشبونی رفتن. خیلی باور کنیم برادرها، عجایب حلاوت بردیم، تماشا داریم. من چند که بتونم برای شما بنوار میگیرم. من این علفای میبینه به حد اشتر خوشرو میخوره شده برای اشتر. و بعد دوستان عزیز، سفر ما دوام دارد، تماشای ما دوام دارد. یک جای رفتن میگیریم. این باینده دریای نیل باشه، نمیدونم کدوم دریای این باینده. نگاه کنید رشوتکا گرفته نمیمونه رفتنی. من کوشش کنم که برم پیش هم دایره برم او شب چشم شورای بینمک هیچ طریقی راستی گپ همه رشوتکا کشیدگی ممکن نیست در اومدن. این تا افطوبس کتی گذشته رفته استیم.
و در آخری برنامه چی گفتنیم دوستان عزیز؟ همه خیلی گفتنیم خیلی با سمالیات قطعا پاراشوت قطعا همش هست اینجا همش خیلی که شما دیدید در آخر چی گفتنیم؟ خداوند خودش میدونه تمام این پیرامید و این چیزایی که در اینجا مقصد که خداوند خودش در کتاب قرآن هم هست کسانی که خوندن میدونن اگر تو تکیه به پروردگار میکنی خداوند خودش میدونه و این تا حاضر یکم علیم هم نیفته یکم کسم نمیوم این نمیدونم آینده خداوند خودش همه یکم علیم پیدا شو بیوان میشه نمیدونم سربلند خانواده باشید میریم شهرها رو تماشا برنامه ما رو پیگیر باشید. انا دوستان عزیز سپانسری برنامه ما گفتنمون که شرکت محیدین است. شرکت محیدین سالهای زیاده که با ما همکاری داره دوستان عزیز هر یک شما میدونید نه همین رقم‌ها رو زنگ بزنین برای گذشتن گرانیسا